دوستان امروز دوباره آموزش پنیر دارم. این دفعه یک پنیر آشنا، خیلی آشنا برای بعضیاتون، پنیر قفقازی معروف به پنیر پیتزا که در واقع این اولین آموزش پنیر آنزیمدار و واقعی من بود که در سال 2014 11 سال پیش برای اولین بار در دنیای مجازی فارسی زبان در وبلاگم آموزش دادم. دیگه بعد از این آموزش بود که فتوکپی این دستور با انواع پنیرهای پیتزا در دنیای مجازی آموزش داده شد و هنوز هم آموزش داده میشه. کارمون رو مثل همیشه با گرم کردن شیر شروع میکنم. 34 تا 36 درجه سانتیگراد شیر خام گرم میشه. بعد برای اینکه محیط شیر کمی اسیدی بشه کمی مایع ماست اضافه میکنم. شیر بسته به اینکه هوا چقدر گرم باشه 40 تا 60 دقیقه به حال خودش میمونه. بعد از گذشت این مدت آنزیم یا همون مایع پنیر رو به شیر اضافه میکنم. درجه حرارت برای اضافه کردن آنزیم اگر هوا گرم باشه معمولاً 34 تا 36 درجه سانتیگراد و اگر هوا سرد باشه 37 تا 38 بعضی اوقات هم 39 درجه سانتیگراد آنزیم اضافه میشه. محیط شیر باید خیلی گرم باشه، خوب گرم باشه که آنزیم عمل کنه. حتی اگر لازم باشه یک پتو هم دورش میپیچم. قابلمه باید در جایی باشه که تکون نخوره، چون آنزیم خیلی حساسه. اگر قابلمه تکون بخوره دیگه اون عمل خوب رو انجام نمیده در روی شیر. اگر همه چی خوب پیش بره بعد از 40 دقیقه شیر دلمه میشه. بعضی اوقات هم در هوای سرد 2 ساعت تا 2 ساعت و نیم طول میکشه. تست میکنیم با چاقو، باید مثل پودینگ سفت شده باشه. اون موقع است که 2 سانت در 2 سانت میبرم. بعد باید شیر رو دوباره روی، یعنی در واقع دلمه پنیر بسته شده رو روی حرارت بذارم و کمی اون پنیر رو گرم کنم. این خیلی مهمه که یک دماسنج داشته باشید، چون دمایی که دلمه ها رو گرم میکنم 40 درجه سانتیگراد هستش. بدون دماسنج میتونه خیلی سریع از 40 به 45 تا 50 درجه سانتیگراد برسه که این برای پنیر خوب نیست، چون ما اینجا نمیخوایم پنیر گودا یا چدار درست کنیم که دلمه ها آب زیادی از خودشون از دست بدن و خشک بشن. اونجا لازمه که پنیر کمی خشک بشه، چون میخوایم طولانی مدت پنیر رو نگه داریم. ولی اینجا فقط میخوایم کمی دلمه رو مقاوم کنیم. این خیلی مهمه مقاوم بشه، یک کمی آب بیشتر از دست بده، سریعتر از دست بده و یه چسبندگی بین دلمه ها به وجود بیاد. به هیچ وجه نباید بافت دلمه ها خشک بشه. بعد که حرارت به 40 درجه سانتیگراد رسید پنیر رو از روی حرارت بر می دارم. 10 تا 15 دقیقه فرصت میدم تا دلمه ها به ته قابلمه نشست کنه. یک چسبندگی ملایمی بین دلمه ها به وجود بیاد که راحت تر بتونم پنیر رو از آبش جدا کنم. بعد هم داخل یک دستمال نمدار که در داخل آبکش قرار دادم دلمه ها رو از آبش جدا میکنم. این فرقی نمیکنه که حالا آبکشتون مستطیل حتما باشه یا گرد باشه، از هر نوع آبکشی میتونید استفاده کنید. هدف فقط در آوردن آب پنیر از دلمه ها هستش. بعد که تونستم راحت برگردونم پنیر رو، این کار رو چند بار انجام میدم که از هر طرف آب خارج بشه. البته خب وقتی مقدار دلمه زیاد باشه باید با کمک دست کمک بشه که آب بیشتری خارج بشه. بعد هم 24 ساعت به همین شکل داخل آبکش پنیر رو نگه میدارم. داخل دستمال یه شیء سنگین هم روش میذارم تا آب بیشتری از دست بده. این 24 ساعت خیلی مهمه. میتونه بعضی اوقات اگر هوا سرد باشه تا 36 ساعت هم طول بکشه. مهمه به خاطر اینکه باکتری ها کارشون رو شروع میکنن این دفعه با شدت بیشتر. ببینید همون ابتدا که وقتی ما شیر به شیر یک مایع اسیدی میزنیم
کار باکتری ها شروع میشه. محیط رو شروع میکنن به اسیدی کردن، ولی چون مقدار شیر زیاده خیلی آروم این کار رو شروع میکنن. هدف هم همینه که آروم کار شروع بشه. شیر خام هم خیلی از باکتری های زنده رو داخلش داره. انواع باکتری های لاکتوباسیلوس فعال، مخمرها و آنزیم های مهم در شیر خام وجود داره. اونها هم فعالیتشون رو شروع میکنن. وقتی که آب پنیر از پنیر جدا شد، 24 ساعت تا 36 ساعت اول مهمترین قسمت کار هستش، چون فعالیت این آنزیم ها و باکتری ها شروع میشه تا زمانی که ما نمک به پنیر میزنیم. دیگه وقتی که نمک به پنیر زده میشه، نمک همیشه کار کنترل و حفاظت پنیر رو بر عهده داره و در واقع حفظ سلامت پنیر در برابر باکتری های بد هستش. حالا برای پنیر قفقازی ما اینجا مهم نیست که نمک بزنیم، ولی چون من نصفی از این پنیر رو میخوام وکیوم کنم، نمک میزنم و 48 ساعت در همین حالت نمک زده میذارم در دمای اتاق بمونه. میشه بعد از 48 ساعت داخل آب نمک گذاشت و کهنه کرد، ولی من این کارو نمی کنم به خاطر اینکه نمک کمتری هم استفاده بشه. وکیوم میکنم. در واقع این 48 ساعت باعث میشه عطر و طعم بیشتری پنیر بگیره. چون این پنیر رو دیگه بریده شده به شکل پنیرهای گودا کهنه نمی کنم. به همین شکل نمک زده میذارم. البته بعد از 48 ساعت اطراف پنیر خشک بشه وکیوم میکنم. اینو بدونید موقعی که میخواید پنیر رو وکیوم کنید بذارید تمام اطراف پنیر خشک بشه، بعد وکیوم کنید. بعد از وکیوم کردن هم پنیر داخل یخچال نگهداری میشه. پنیر با شیر خام معمولا بعد از 3 ماه قابل استفاده است، ولی هر چقدر که پنیر طولانی تر کهنه بشه عطر و مزه و کیفیت پنیر هم بالا میره. بعد نمک یه کار دیگه هم انجام میده. اون آب اضافی که داخل پنیر گیر کرده به وسیله نمک اون آب اضافه خارج میشه و برای کهنه کردن دیگه هیچ مشکلی پیش نمیاد. در واقع آب زیادی رو پنیر از خودش به وسیله نمک از دست میده. برای پنیر قفقازی یا حالا پنیر پیتزا یا پنیر کاشار، هر کشوری این پنیری اسم خاص خودشو داره، ولی من چون برای اولین بار این پنیر رو به اسم پنیر قفقازی شناختم، پنیر آبازاها قفقازی های مهاجر بودن که این پنیر رو برای اولین بار اونجا شناختم، اسم این پنیر رو به همین اسم گذاشتم. کار درست کردن این پنیر روی اجاق گاز خیلی راحت تر هستش، ولی من فکر کردم در حین فیلم برداری شاید کار با این دستگاه برای من راحت تر باشه. در داخل این دستگاه پنیر رو انجام دادم کارهای بعدی رو، ولی اینطور نبود. کار کمی سخت‌تر بود، مخصوصا که باید دستکش دستم میکردم. من دوست ندارم دستکش دستم کنم، قبلا هم گفتم، ولی مجبور بودم چون آب داغ بود. این دستکش رو هم از آمازون سفارش دادم. اینطور که نوشته شده بود این دستکش نرم کننده نداره، داخلش پودرهای نرم کننده، ولی به هر حال دستکش اعتماد نمیشه کرد، مخصوصا بعد از کرونا. آزمایشاتی که نشون داد این دستکش ها چقدر مضرن، من دیگه خب خیلی حساس شدم در استفاده از مخصوصا که بخواد با مواد غذایی در ارتباط باشه. بعد مشکل دوم هم این بود که ظرفیت فیلم پر میشد، چون نمیتونستم خاموش کنم دستگاه رو. برای همین در اواخر نتونستم فیلم بگیرم، ولی خوشبختانه در آخر فیلم بود. در مورد پنیر هم نمیشه وقتی پنیر رو داری آب میکنی دوباره اینو تکرار کنی. درجه حرارت آب باید داغیش 80 تا 84 درجه سانتیگراد باشه. در این درجه خوب پنیر ذوب میشه. هدف ما اینه که این پنیر رو یک بار ذوب کنیم، در واقع پاستوریزه کنیم و بخواد بافت
پنیر قفقازی رو پیدا کنه یا پنیر کاشار، فرقی نمیکنه. میتونید به وسیله 2 تا قاشق چوبی هم این کار رو بدون دستکش انجام بدید، ولی خب من برای فیلم برداری این کار رو انجام دادم، از دستکش استفاده کردم. بعد اینکه میتونید حتی بدون آبکش این کار رو انجام بدید اگر که حجم مقدار آب و پنیر کم باشه، ولی اگر مقدارش زیاد بود حتما از آبکش استفاده کنید و حتما به وبلاگم برید، در اونجا خیلی مفصل توضیحات داده شده به همراه عکس و چون خیلی ها درست کردن و موفق این پنیر رو درست کردن، حتما یه مطالعه هم اونجا داشته باشید. داستان قشنگ هم در مورد آشناییم با پنیر نوشتم که خارج از لطف نیست خوندنش. یادم رفت بگم وقتی آب رو داغ میکنید مقداری نمک به آب اضافه کنید، چون این پنیر با نمک طعمدار میشه. با باقی مونده پنیر هم که دیگه مقدارش کم بود به شکل نوار در آوردم، کمی پیچوندم که در همین قسمت ظرفیت فیلم پر شد، ولی مشکلی پیش نمیاد، راحته. شما هم میتونید شکل نوار رو بدید، بلند کنید در داخل آب، شکل میگیره. بعد از اینکه پنیر در قالب شکل گرفت از قالب در آوردم. این پنیر گفتم احتیاج به قالب نداره، شکل واقعی سنتی این پنیر بدون قالب هستش، ولی به نظر من با قالب شکل شکیل‌تری پیدا میکنه. به همین شکل این پنیر داخل یخچال تا چندین هفته قابل نگهداریه، چون هم داخلش نمک داره هم یک بار حرارت دیده. تنها اتفاقی که ممکنه بعد از چند هفته بیفته رطوبت از دست بده و خشک بشه. این پنیر رو میتونید رنده کنید. ترکیب این پنیر با پنیر موزارلا، یک پنیر موزارلا آموزش رو سالها پیش بهتون آموزش دادم که لینک رو براتون میذارم. با ترکیب پنیر موزارلا عالی میشه برای غذاهای خمیری مثل پیتزا، لازانیا یا هر غذایی که احتیاج به پنیر داشته باشه. میشه این پنیر رو سرخ کنید در کنار تخم مرغ، خیلی خوشمزه میشه. هر طوری که شما دوست دارید میتونید از این پنیر استفاده کنید. دست نگه دارید، آب این پنیر رو دور نریزید. کلی طعم و مزه داخل این پنیر هستش، کلی چربی خوشمزه و طعم شیر داخل آب این پنیر هستش. در فیلم بعدی نشون میدم که چه غذای خوشمزه‌ای با آب این پنیر درست میکنم. تا بعد دوستان.